با درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. همونجوری که مستحضر بودین در برنامه‌های این 3 ماه بیشتر سعی کردم مهمونای مختلفی را از کشورهای مختلف و از همکاران در جاهای مختلف دعوت بکنم که تا در جریان فعالیت‌ها و مبارزات و اعتراضات کادر درمان در سراسر جهان هم باشیم. به همین دلیل در این برنامه هم از 2 مهمان عزیز از کشور زیبای استرالیا دعوت کردم که در خدمتشون خواهیم بود. ضمن خوش آمد به خانم فریبا با انصاف و آقای دکتر رضا حیات بخش. خانم فریبا، شما یک مقدمه از خودتون برای بینندگان بفرمایید تا در ادامه برنامه خدمتتون برسیم. بله، با سلام خدمت شما و بینندگان عزیزتون. خیلی ممنون از دعوتتون. من فریبا هستم، پرستار هستم و بیش از 20 ساله که در استرالیا زندگی میکنم. در مورد فعالیت هام توی حالا این خیزش اخیر، حقیقتش من فعالیت سیاسی به اون شکل هیچ موقع نداشتم، ولی خب توی این مورد اخیر اتفاقاتی که افتاد فکر میکنم هیچ ایرانی نبوده که تأثیر نگرفته باشه و نخواسته باشه که قدمی برداره در جهت کمک. و خب حالا در ادامه توضیحات بیشتری میدم که چه کارایی کردیم، کار چندانی هم نکردیم، ولی به هر حال تلاشمون رو داریم میکنیم. درود بر شما، خیلی خوش اومدیم به برنامه. جناب دکتر حیات بخش، شما هم یک مقدمه ای رو بفرمایید برای بینندگان. متشکرم. درود بر شما نوید جان و همینطور بر بینندگان عزیزتون. من رضا حیات بخش هستم، از سیدنی استرالیا به عنوان پزشک عمومی فعالیت میکنم و همینطور دارای بک‌گراند آکادمیک به عنوان اپیدمیولوژیست با پی اچ دی از دانشگاه کوینزلند استرالیا. حدود 20 سالی هست که در استرالیا حضور دارم و از نظر ارتباطم با ایران بعد خلاصه بگم دوریم از وطن ولی همیشه با وطن و با هموطنمون هست. درود بر شما، خیلی خوش اومدین هر دو عزیز. امیدوارم که هر جا هستین سلامت و تندرست باشین و با فعالیت هایی که تک تک ماها در همه جای دنیا انجام میدیم بتونیم گام هایی برای رسیدن هرچه سریعتر به پیروزی برداریم. خب دوستان، همونجوری که ملاحظه کردین در این 3 ماه کادر درمان هم در کنار سایر هموطنان عزیز در تمام اتاقهای فکر، در تمام مبارزات و اعتراضات کف خیابون از سیدنی گرفته تا آمریکا و اروپا به طور خیلی فعال شرکت داشتن و خوشبختانه کادر درمان میتونیم با افتخار اینو بگیم که در یک حرکت خیلی منسجم به طور سیستماتیک این فعالیت هاشون رو ادامه دادن. فریبا خانم، شما بفرمایید که در استرالیا کادر درمان چه نوع فعالیت‌هایی رو انجام داده در تظاهرات در خیابون و یا کلا خود شما چرا به این اعتراضات پیوستین؟ خب ببینید، موقعی که حالا اتفاق اون قتل مهسا اتفاق افتاد و یه مقدار حالا تظاهرات پشت سرش، فکر میکنم منم مثل شاید خیلی از ایرانی‌های دیگه فکر کردیم خب اینم یه مقدار درگیری‌هایی اتفاق میفته یه چند روز و تموم میشه. بعد خب طبعا ادامه پیدا کرد. ما هم که هممون مسلماً به هر دلیلی که از کشورمون اومدیم بیرون و توی یه کشور غریب داریم زندگی میکنیم و نگرانی‌های حالا برای هموطنامون، برای کشورمون رو داریم همیشه و آرزوی این که یه دگرگونی ایجاد بشه و به سمت روزهای بهتر و موقعیت بهتر بریم، هممون اینو داریم. و خب این باعث شد ادامه تظاهرات ها اینا یه امیدی شد برای فکر میکنم هم من هم بقیه هموطنان که بیرون از ایران زندگی میکنن که خب شاید واقعا یه به هر حال راهی باشه به اون سمت. و غیر از اون و فکر میکنم بیشتر از اون، اخباری که از داخل ایران می اومد از سوء استفاده‌ای که از حالا امکانات درمانی در ایران از طرف رژیم صورت می گرفت برای سرکوب مردم، فکر میکنم این بیشترین تاثیر رو داشت روی حالا شخص خود من. دستگیری کادر درمان، سوء استفاده‌ای که از آمبولانس‌ها و این چیزا می‌کردن برای به جای اینکه مجروحین رو ببرن سرباز جابجا می‌کردن. و از همه بدتر این که مجروحین رو توی بیمارستان‌ها دستگیر می‌کردن، اطلاعاتشون رو
کادر درمان. و خب همه اینا چیزایی هستش که خلاف قانون هست، خلاف قوانین حقوق بشریه و آدم رو واقعا متاثر میکنه و طبعا مجبوری به عنوان انسان بخوای که اقدام کنی و یه کاری انجام بدی. بیشترین تاثیر رو روی من داشت و خب طبعا خواستم که منم به هر حال یه اقدامی انجام بدم. دکتر حیات بخش، همونجوری که اشاره شد همه ایرانیان در همه جای دنیا در واقع با یک دیدگاه جدیدی به مبارزه برخواستن برای دادخواهی از همه عزیزانی من جمله کادر درمانی که در ایران تحت فشار قرار گرفتن و همونجوری که فریبا خانم به خوبی اشاره کردن زندانی و بازداشت و چند نفر متاسفانه کشته دادیم. البته فرق نمیکنه کادر درمان و سایر هموطنان، ولی شما بفرمایید دیدگاه شما و نظر شما در این مورد چیه؟ همینطور که فریبا عزیز عنوان کردن، این بحث همدلی و همدردی بود با جامعه ایرانیان. جامعه ایرانیان در داخل کشور و شاید حدود 10% از ایرانیانی که در خارج از ایران زندگی میکنن به دلایل مختلف. دوران طولانی ایرانیان تحت فشار از جنبه‌های مختلف قرار گرفتن و نحوه زندگی که ما در واقع میبینیم برای هموطنان قابل مقایسه با اون چیزی نیست که انتظارش داشته باشیم. درصد بالایی از ایرانیان خارج از کشور وقتی میبینن به وجود آوردن امکان زندگی در محیط دموکراتیک و آزاد و مقایسه میکنن با اون اتفاقاتی که در ایران میفته، چیزی به جز دلسوزی براشون به بار نمیاره. وقتی که جرقه‌ای میشه در واقع اون جنایتی که در حق مهسا امینی اتفاق میفته در 4 ماه پیش، این جرقه منجر به شروع یه شعله‌ای میشه در داخل کشور که زبانه‌های این شعله در تمام دنیا رو فرا میگیره. نه فقط ایرانیان دنیا رو، بلکه تمام جهانیان رو، تمام کسایی که مدافع حقوق بشر هستن، تمام کسانی که به انسانیت، به حقوق انسان، به حقوق زن احترام میذارن. اینطور میشه که انقلاب با نام زن زندگی آزادی شروع میشه، با اسم رمز شخصی نام مهسا امینی، جایی که اسمش رو در تمام پارلمان‌های دنیا فریاد میزنن. جامعه سلامت، کادر درمان. خب ببینید، ما به دلایل مختلف ایرانیان کادر درمان در خارج از کشورمون دور هستیم، ولی ارتباط داریم با همکارانمون در ایران. به دلایل مختلف بهترین متخصصان ما از ایران دور شدن، به نحوی کنار گذاشته شدن. در کشورهای مختلف دنیا، در بهترین بیمارستانهای دنیا به عنوان در واقع سرگروه‌های جراحی و تخصصی و تحقیقاتی دانشگاه‌های مختلف دارن فعالیت میکنن. وقتی که میبینن این امکان براشون فراهم میشه بتونن با همکارانشون در داخل ایران ارتباط برقرار کنن، چرا نه؟ من و فریبا و همکاران من در استرالیا از جمله این گروه هستیم. وقتی میبینیم این فعالیت شروع میشه و چگونه داره در حق گروه سلامت و درمان در داخل جامعه ما در ایران ظلم روا میشه، چرا نه؟ برافروخته میشیم، میخوان فعالیت کنیم. چه کنیم؟ همکارانمون مورد ضرب و شتم قرار میگیرن. همکارانمون باید دهانشون بسته باشه، ببینن چه جنایاتی اتفاق میفته ولی زبان باز نکنن. ما هم دور هم جمع میشیم و دستمون رو دراز میکنیم برای همکاری، بسته به شرایطی که وجود داره. همونجوری که برای بینندگان در هفته‌های قبلی هم بنده اشاره کردم، کادر درمان در سراسر دنیا در طی این 3 ماه 10 گروه خیلی فعال برای حمایت از عزیزانی که در ایران تحت شکنجه هستند و یا کسانی که از زندان آزاد شدن و یا دادخواهی از عزیزانی که زندانی و بازداشت شدن، و این گروه ها نقش خیلی بزرگ و مهمی در حمایت از عزیزان از نظر مالی گرفته تا ارائه خدمات درمانی انجام دادن. و همجوری که بنده در جریانم، رضا جا، در استرالیا هم یک گروهی تشکیل شده به اسم United Health Professional
فور ایران یا اتحاد کادر درمان یا کادر سلامت برای ایران، در این مورد یک مقدمه میتونید بفرمایید که هدف تشکیل این گروه چی هست؟ من این توضیح رو هم بدم برای بینندگان که همکارمان دکتر حیات بخش به خاطر شرایط متاسفانه نتونستن تصویری در خدمتتون باشن، به همین خاطر متاسفانه از دیدن تصویر زنده ایشون محرومیم، ولی در برنامه بعد حتما جبران خواهیم کرد. فعلا فقط میتونیم صداشون رو داشته باشیم. رضا جان بفرمایید. البته فریبا جان میتونن در این مورد توضیح بهتری رو بدن، ولی اینکه چه کار میکنیم، چگونه شکل گرفت، در همون هفته‌های اول وقتی که ما شاهد اتفاقاتی که بودیم در ایران میافتاد و در واقع همینطور دیدیم که چگونه از خدمات درمان داره سوء استفاده میشه، چگونه چه ظلمی بر همکاران ما در بخش درمان و سلامت داره روا میشه، ما هم فکری کردیم، دور هم جمع شدیم، همگام با سایر مردم ایرانی که در استرالیا هستن و هر روز و هر هفته دور هم جمع میشدن و فریاد میزنن برای حمایت از ایران. حالا نقش تخصصی ما این گونه بود که ببینیم چه کار ما میتونیم بکنیم برای نه تنها به کمک به جامعه ما به صورت کلی، بحث تخصصی در واقع بخش سلامت، اون اتفاقاتی که برای دستگیری همکارانمون افتاد. ما یک گروهی رو دور هم جمع شدیم که اول خب اسمها و عناوین مختلف بود که بعداً به سمت این کشیده شد که نامی گذاشتیم به نام اتحاد کادر سلامت برای ایران، در واقع United Health Professionals for ایران. کادر سلامت گذاشتیم با خاطر اینکه در برگیرنده تمام قسمت‌های بخش درمان، چه پزشکان چه پیراپزشکان، تمام بخش سلامت هست. در واقع از شهرهای مختلف استرالیا، نه فقط استرالیا، همینطور از بعضی از کشورها از جمله انگلستان، آمریکا و کانادا. خیلی متشکرم. خب فریبا خانم، بنده در جریانم که شما فعالیت خیلی خوبی برای حمایت از هموطنان در بازداشت و آزاد شده و یا مجروح شده انجام دادین در این گروه و میتونید یکم بیشتر در مورد فعالیت‌های این گروه و اینکه در آینده چه اهدافی را میخواد انجام بده؟ ما حقیقتش همون اوایل همونطوری که گفتم خب یه حالت حالا desperation، نمیدونم دقیقاً، فکر میکنم استیصال کلمه مناسبی نباشه معنیش کردن، ولی خب هممون واقعاً دلمون میخواست که یه کاری بکنیم و این نیاز به با هم بودن و همراه شدن و به نتیجه رسیدن و یه کاری کردن، قدمی برداشتن، خب طبعاً باعث شد حالا هم یه سری راهپیمایی‌های انجام بشه که واقعاً فکر میکنم خودمون یه جورایی خودمون رو سورپرایز کردیم با دیدن اون تعداد زیادی از افراد که می اومدن هر هفته واقعا و بعضی وقتا بیشتر از یه بار در هفته جمع شدن دور هم. ولی در کنار اون احساس کردیم باید بیشتر از این قدم برداریم، به خصوص برای افرادی که زندانی شدن، بازداشت شدن و بعد خب شنیدیم به چند تا از اون افراد حکمای خیلی طویل المدت دادن، حکمای اعدام دادن. یکی از کارهایی که ما کردیم نوشتن سابمیشن‌هایی بود برای پارلمان، برای به اصطلاح اینکه به اطلاعشون برسونیم که این جنایت‌هایی که در ایران داره اتفاق میفته و اینکه حقوق بشر داره به این راحتی زیر پا گذاشته میشه تو اون کشور به صورت روزانه. واقعا احساس کردیم که خب کشورهای دیگه باید بدونن و انتظار داریم ازشون که همراهی کنن با ما مردم ایران و کمک کنن به یه شکلی، حالا نه اینکه مستقیم کمک به ما بکنن، حداقل بدونن که نباید کمک به اونا بکنن، بیشتر شاید در همین حد. خب این بود که یه سری سابمیشن دادیم به پارلمان که بتونن به اصطلاح روی این کیس ها بررسی بکنن اینا رو. همینطور نامه‌های زیادی نوشتیم به اعضای پارلمان توی هر منطقه، یه تعدادیشون خیلی همراهی کردن و هنوز هم میکنن، از جانب ما به اصطلاح توی پارلمان صحبت کردن به نفع مردم ایران و بر علیه رژیم و یادآور شدن به بقیه افراد حالا پارلمان که چه اتفاقاتی داره در ایران میفته و چه جنایت‌هایی داره در حق مردم انجام میشه. به هر حال توی گروه بود که به اصطلاح حالا اینستراکشنش که چه جوری انجام بشه تشویق کنیم آدم‌ها رو که انجام بدن. هر کی کیسی داشت در مورد کسی میدونست که چه اتفاقی براش افتاده، اینا رو به صورت سابمیت کردیم به پارلمان
و همینطور در کنارش میگم یه سری نامه و اینها بود، یه سری پتیشن انجام دادیم، یه سری برای اینکه به هر حال افراد رو بیشتر گرد هم بیاریم و به اصطلاح نظر افراد رو بخوایم حالا برای اینکه راه به اصطلاح مسیر آینده این حرکت چی باید باشه و کجا باید بریم و به چه سمتی باید بریم. در این حد من میدونم، فکر میکنم شاید دکتر حیات بخش بیشتر از من بدونن حالا جزئیات بیشتر رو. خیلی ممنون. خب دکتر حیات بخش، فعالیت‌های دیگه من جمله فعالیت مالی هم تا جایی که بنده اطلاع دارم یه مقدار انجام دادین و در واقع یکی از اهداف دیگه گروه هم یک سری ارائه تئوری و برنامه‌ها برای آینده مبارزات و یک نوع ائتلاف‌هایی هم در واقع گروه داره روش کار میکنه، درسته؟ مخصوصا ائتلاف، ادامه بحث ما هم که میخوایم بهش بپردازیم، یک نوع اتحاد ائتلاف بین همکاران کادر درمان در داخل و خارج هست که اگه در این مورد هم بفرمایید. نوید جان، در مورد اقداماتی که انجام شده توسط جامعه ایرانیان و همینطور گروه کادر درمان، در واقع گستردگی به حدی هست که شاید نمیتونیم به تعداد خاص و مشخصی اشاره بکنیم. ساب میشن یکی از فعالیت ها بود که در واقع فرد یا گروه میاد یکی به نامه ای رو تهیه میکنه، یک سری مدارک و شواهد رو ارائه میده برای اون گروه هدف و درخواست هایی رو بر اساس اتفاقاتی که افتاده مطرح میکنه. رضا جان، دقیقاً یکی از مسائلی بود که در رابطه با دستگیری دکتر حمید قره‌حسنلو اتفاق افتاد، درسته؟ بله، همینو میخواستم خدمتتون ارائه بکنم. یکی از مواردی که همکاران من و همینطور فریبا جان وارد جزئیاتش نشدن، اشاره بهش کردن، بحث به اصطلاح اون غیر قانونی استفاده کردن از امکانات درمان در ایران، از جمله استفاده از آمبولانس ها برای سرکوب مثلا آزادی خواهان، مبارزین کف خیابون، بحث دستگیری پزشکانی که در واقع کمک کردن به درمان جراحات بیماران. ببینید، به عنوان یک پزشک نقش من، وظیفه من، سوگند منو موظف میکنه که هر گونه بیمار رو درمان بکنم. همکار من اگر در درمان یک بیمار مجروحی که مراجعه کرده به بیمارستان نقش داشته، دستگیر میشه، مثل دکتر ایمان نوابی. همکار ما که حضور پیدا کرده، شاید به عنوان اینکه بتونه کمک بکنه در این صحنه اون اتفاقی که افتاده، مثل دکتر قره‌حسنلو، دستگیر میشه، اتهامات زده میشه. ما اینا مواردی بود که اشاره کردیم در نامه‌نگاری های خودمون. محدود به این نمیشد، کمپینی راه اندازی شد برای دکتر قره‌حسنلو که متشکر از همکاران ما در استرالیا و خیلی از کشورهای دیگه و خب در جریان هستید که اتفاقاتی که افتاد. در مورد ائتلاف کادر درمان، ببینید هزار همکاران ما در ایران که وجود دارن، با هم ارتباطاتی دارن، با اون شرایط سخت نیاز بود که ما بتونیم با اینها ارتباط بهتر و نزدیکتری داشته باشیم، دردشون رو بشنویم از زبان خودشون، ببینیم ما چه کار میتونیم براشون بکنیم. ما حداقل نقشی که بتونیم داشته باشیم ساپورتمون ها هست، در واقع بتونیم یک ساپورتی رو ارائه بدیم. برای رسیدن به این، در واقع ما دنبال این هستیم که با برقرار این ارتباط بتونیم زبان گویایی برای اونها باشیم و اینکه چگونه میتونیم کمک کنیم به ارائه خدمات سلامت. خدمات سلامت جزو وظیفه ما هست، خارج از هر گونه محدودیتی. این خدمات الان خدشه‌دار شده در کشور ما به دلایلی که داریم میبینیم. ما میخوایم به اون برسیم. این یک فعالیت حقوق بشری هست در جمع. حالا این که فرمودید کمک‌های مختلف از جمله مالی، بله، بسیار تعداد زیادی بودن افرادی که مجروح شدن، آسیب دیدن، قطع عضو داشتن، دچار کوری چشم شدن به خاطر شلیک در واقع ابزارهای ساچمه‌ای یا بادی که منجر به نقص عضو شدن. خب اینا نیاز به کمک بودن. یکی از فعالیت‌هایی که ما میتونستیم بکنیم و دنبالش بودیم و هنوز هم هستیم، کمک رسانی به این عزیزان هست که بتونن خدمات درمانی رو دریافت بکنن. درود بر شما. بینندگان، اینجا روش‌های در واقع تماس با گروه اتحاد کادر درمان رو می‌بینید. اگر مشکل خاصی دارید یا
مسئله‌ای هست که میخوایم با همکاران متخصص در میان بگذارید، میتونید از طرق مختلف اینستاگرام، توییتر، تلگرام و وبسایت و یوتیوب این گروه با ما در تماس باشید. اگه موضوعی باشه که همکاران بتونن کمک بکنن حتما مطرح و بررسی خواهد شد. این نمونه همکاری و همبستگی کادر درمان یک الگویی برای سایر عزیزان و هموطنان است که امیدوارم در همه اصناف این همکاری ها هرچه بیشتر بشه تا با در واقع مشارکت بهتر بتونیم گام های مؤثرتری برداریم. خب رضا جا، در پایان میخوام 1-2 دقیقه در رابطه با این اتحادی که ازش بحث شد و چجوری گسترش بدیم بین همکاران داخل و خارج. این اتحاد و ما چجوری میتونیم بین همکاران داخل و خارج افزایش بدیم به نظر شما؟ من نوید جان، قبل از اینکه به اون موضوع بپردازم یک درخواستی رو دارم از همکاران خودم، پزشکان و کادر سلامت، کادر درمان در بیمارستان‌ها و خارج از بیمارستان‌ها در کشورهای مختلف سراسر دنیا. یکی از موضوعاتی که من شاهدش بودم مراجعه بعضی از هموطنان بود به کلینیک‌های تخصصی با علائم مختلف که وقتی که بررسی دقیق ما می‌کردیم خیلی از علائم در واقع ناشی از اون بک‌گراند سایکولوژیکال مشکلی بود که برای هموطنان ما داره ایران میفته. دوستانشون، هموطنانشون، از فامیلشون، اقوامشون، از بچه محله‌های قدیمشون، از همکلاسیاشون تو ایران آسیب دیدن، زندانی شدن، تحت ظلم هستن. این تاثیر روانی میذاره رو هر انسانی. ما هم مثل بقیه انسان‌ها مراجعه میکنن به من پزشک با یک علائم جسمی، وقتی بررسی میکنم وقت میذارم ببینم فرد اشک میریزه از ناراحتیش بر اون ظلمی که داره بر هموطنش روا میشه. ما اومدیم از طرف UHB با 2-3 تا از همکارانمون در کالج‌های مختلف استرالیا و بنده خودم در گروه کالج جنرال پرکتیشنرهای استرالیا که نزدیک به 10,000 پزشک هستن توش، اومدیم اعلام کردیم این موضوع. گفتیم همکاران ما، شما ایرانی نیستید ولی بیماران ایرانی با بک‌گراند ایرانی به شما مراجعه میکنن، بپردازید به دردشون. شاید در کنار مشکلات دیگه‌ای که شما بررسی میکنید این موضوع سایکولوژیکال مهم باشه. این نقش بسیار زیادی داشت در ادوکیسی برای این حرکت انقلابی و واقعا انعکاس زیادی. درخواست من از همکارانم در تمام دنیا هست که به این مسئله بپردازن و در ارتباط با همکارانشون در کشورهای خودشون اینو بهش بپردازن، مطرح بکنن. نوید جان، در مورد قسمت بخش درمان، ببینید گروه ما نوپا هست. ما الان من، فریبا، سایر دوستانمون از شهرهای مختلف استرالیا، ایالت‌های مختلف، اکثر ما اصلا همدیگر رو ندیدیم. شاید بعضیا یک زمانی در سمینار یا در ایران یا خارج از ایران با هم ارتباط داشتیم ولی عمدتاً ندیدیم همدیگر رو. با درد مشترک دور هم جمع شدیم که بتونیم کاری برای ایران بکنیم. خیلی متشکرم از هر دوی شما عزیزان. ما وقتمون تموم شده. فریبا خانم، اگه در حد 1-2 جمله نکته‌ای دارین بفرمایید. چیز خاصی ندارم. به امید پیروزی. بازم ممنون از دعوتتون و همینطور ممنون از دکتر رضا حیات بخش که خیلی خوب مسائل رو توضیح دادن. متشکرم. رضا جان، شما نکته‌ای دارین در پایان بفرمایید. ممنونم نوید جان. من متشکرم از فریبا جان. ما هر کاری بکنیم در واقع ذره‌ای بیش نیست در برابر اون جنبشی که مردم عزیزمون دارن در ایران ایجاد میکنن. درود بر شما. امیدوارم که این زحمات ما نتیجه بده و ضمن تشکر از فعالیت‌های گروه یونایتد هلث پروفشنال یا اتحاد کادر درمان و مخصوصا شما هر دو عزیز که زحمت کشیدین به برنامه تشریف آوردین، در اینجا به اتفاق هر دو مهمان عزیز با شما بینندگان عزیز خداحافظی می‌کنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار. به امید پیروزی.